اطراف ما منبع سرشار انرژیه، ولی واقعا چند درصدش رو استفاده میکنیم؟ ما خیلی از انرژی ها رو نادیده میگیریم یا دریافتشون میکنیم و تبدیل به انرژی درست نمیکنیمشون، ازشون اون استفاده بهینه رو نمیبریم. این چیه که باعث میشه راندمان ما پایین بیاد؟ با من همراه باشین. موضوع این ویدیو راجع به کلمه‌ایه که بارها و بارها تو زندگی روزمره میشنویم یا استفادهش میکنیم. انرژی. میگن طرف خوش انرژیه، یا مثلا انرژیش پایینه، یا انرژیش تو بیار بالا، یا انرژی تو حفظ کن که بتونی کاراتو در طول روز به مرور انجام بدی، یا اینکه بچه‌های بیش فعال باید انرژیشون رو یه جوری تخلیه کنن، یا یه سری صحبت‌های ظاهراً تخصصی مثل اینکه سطح انرژی افراد با هم دیگه متفاوته و باید طبق سطح انرژیشون باشون برخورد کرد. یا حتی تو کارهای روزمره یه چیزی هم باب شده به اسم فنگ شویی که میگن وسایل خونه رو جابجا کن که انرژی جابجا بشه. یا مثلا توی یوگا و مدیتیشن داریم که انرژی های درونی و بیرونی با هم به تعادل میرسن. این حتی توی حرفای سیاسی و جامعه شناسی و تبلیغات تلویزیونی هم هست. مثلا استفاده بهینه از وسایل باعث میشه که ما انرژی رو بتونیم حفظ کنیم. مثلا میگن تو سرمای زمستون گاز رو 1-2 درجه کمتر کنیم، یا اینکه از لامپای کم مصرف استفاده کنیم، تا بحث انرژی اتمی و هسته‌ای و اینا. واقعا انرژی چیه؟ ما چطوری باید به بهینه ترین حالت ممکن ازش استفاده کنیم که نه انرژیمون هدر بره و نه خیلی داخل خودمون تلمبار بشه و باعث یه سری انفجارهایی نسبت به اطرافیانمون بشه. و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. انرژی شروع هم خوب بود، راضی بودیم. انرژی یه لغت یونانیه به معنی کارمایه که البته با کارما فرق میکنه ها. این یعنی مایه انجام کار و همونطور که از اسمش پیداست یونانیای قدیم فکر میکردن که یه ماده یا مایه‌ای توی اجسام و بدن انسان‌ها جریان داره که باعث انجام کارها میشه. بعدن توی فیزیک و فلسفه این تبدیل شد به یه مفهومی از هر چیزی که میتونه تبدیل به کار بشه. خب همونطور که احتمالاً از علوم دبستان یادتونه ما چند نوع انرژی داریم: انرژی جنبشی یا همون مکانیکی، انرژی پتانسیل، انرژی گرمایی، شیمیایی، الکترومغناطیسم و غیره و غیره. انرژی جنبشی باز از اسمش معلومه، هر چیزی که یه حرکتی داره به یه سمتی داره میره انرژی جنبشی داره و خب معلومه که داره یه کاری هم انجام میده دیگه، مثلا کار رفتن ساده ترینشه. انرژی پتانسیل چیه؟ شنیدین میگن طرف پتانسیل بالایی داره ولی هیچ کاری انجام نمیده. اگه یادتون باشه میگفتن وقتی یه جسمی رو ما تا یه ارتفاعی ببریم بالا توش انرژی پتانسیل ذخیره میشه. این الان هیچ کاری انجام نمیده ولی دنبال اینه که ولش کنی تو تون به سمت زمین حرکت کنه و بیفته. بنابراین یه انرژی توش ذخیره شده، مثل یه فنر که ما اگه اینجوری فشارش بدیم با زور و زجر، اینم یه انرژی پتانسیلی توش ذخیره میشه که اگه ولش کنی همینجوری واسه خودش میره. به ما میگفتن که این انرژی‌ها میتونن به همدیگه تبدیل بشن. خب این انرژی پتانسیل رو اگه رها کنی به انرژی جنبشی تبدیل میشه، یا انرژی جنبشی همین وقتی که میخوره به زمین باز تبدیل به انرژی درونی خودش و زمین میشه. این طرز فکر اولیه وجود داشت تا زمان انقلاب صنعتی، یعنی قرن 17 و 18 میلادی. اینجا بود که حرارت یا گرما وارد بازی شد و به عنوان شکلی از انرژی مطرح شد. چطور؟ بیام ببینیم اول حرارت اصلا چی هست. ما میگیم یه چیزی دما داره یا گرمه. اینو از کجا میفهمیم؟ وقتی بهش دست میزنیم اگه بسوزیم بکشیم عقب یعنی گرمه، اگه بلرزیم و مغز استخونمون بسوزه یعنی سرده. اینو بهش میگن تعادل گرمایی. دما رو میشه از تعادل گرمایی بین اجسام تشخیص داد. دیدین وقتی یکی از صندلیش بلند میشه بعد میرین سر جاش میشینین هنوز اونجا گرمه؟ یا مثلا پادشاه‌ها و خانزاده‌ها در قدیم یه بدبختی رو داشتن که به جاشون میرفت سر جاشون اول میخوابید اونجا غلط میزد تا گرم کنه. این که هنوز گرم نشده. جان و مرض. بعد پاشه بره اونور اعلیحضرت برن اونجا لم بدن و پیش پاتون یه 2-3 ساعت خلقت زدن باید گرم شده باشه. گرمش کن. اگه اینجور مباحث رو دوست دارین خیلی پر انرژی برین اون سابسکرایب اون پایین بزنین. البته اونقدر پر انرژی نزنین که اتفاقی پیش بیاد، در حدی که اون سابسکرایب بخوره و اون زنگوله بغلش هم فعال شه که از ویدیوهای بعدی من غافل نشین.
از همون قدیم ندیم گرما رو هم به عنوان یک جوهر مادی فساد ناپذیری میشناختن که توی اجسام جریان داره و از جسم گرم به جسم سرد منتقل میشه. ولی تو همین بحبوحه انقلاب صنعتی متوجه شدن که این هم یه شکلی از همون انرژی جنبشیه. همون مثال صندلی رو در نظر بگیرین. اون آدم قبلی که رو صندلی نشسته، مولکول‌های بدنش یه انرژی جنبشی داشتن که این رو به مولکول‌های ساکن اون صندلی منتقل کردن. فکر کنید تو بدن ما به عنوان موجود زنده مولکول‌ها پارتی گرفتن، اینجوری دور هم دوم رقص نور و اینا هم هست، ولی مولکول‌های صندلی خیلی کرخت و افسرده و بی‌حال یه گوشه نشستن. یهو وقتی ما میشینیم رو صندلی، این انرژی از طریق مولکول‌های بدن ما به مولکول‌های اونا منتقل میشه، اونا هم بلند میشن شروع می‌کنن دوم تا وقتی که ما بلند شیم از اونجا. پس گرما همون انرژی جنبشیه، منتها تو ابعاد اتمی و مولکولی. اینجاست که یه مفهومی مطرح میشه به اسم مکانیک آماری. یعنی اگه ما بخوایم برای یک ذره کوچولو دماشو اندازه بگیریم، این دیگه دما نداره. مفهوم گرما موقعی معنی پیدا میکنه که یه جمع زیادی از ذرات کنار هم قرار بگیرن. در مورد مکانیک آماری حتما یه ویدیوی اختصاصی خواهیم داشت. سرخپوستا با حرکت دادن یه چوب تیز روی یه چوب دیگه آتیش روشن میکردن. تا مدت‌ها دانشمندا هیچ توجیهی واسه این نداشتن و نمیفهمیدن که این گرمایه داره از کجا میاد. ولی وقتی که این هم ارزی رو متوجه شدن، فهمیدن که در واقع این همون انرژی جنبشی است که هرچی تندتر اتفاق بیفته، آتیش سریعتر و گنده‌تر درست میشه. در اثر همین کشف هم ارزی مکانیک یا انرژی جنبشی با گرما، یه شاخه جدیدی از علم به وجود اومد به اسم ترمودینامیک که کلاً زندگی ما رو تا همین لحظه زیر و رو کرده. توی این زیر و رو کردن هم دو تا جیمز نقش داشتن. یکی آقای جیمز وات کیلووات و مگاوات از اسم ایشون گرفته شد. توان مصرفی وسایل رو وات صدا میزنن. ایشون توی قرن 19 هم اومد یه سری تحقیقات خیلی وسیع انجام داد که نهایتا منجر شد به اختراع موتور بخار. همون چیزی که بعداً توی لوکوموتیوها و بعداًتر توی اتومبیل‌ها به کار گرفته شد و تا همین الان هم کاربرد داره. اصلا کار ماشین چیه؟ انرژی داخل سوخت فسیلی رو آزاد میکنه و تبدیلش میکنه به انرژی مکانیکی و حرکت. یه جیمز دیگه هم این وسط بود به اسم آقای جیمز پرسکات ژول که ایشون پسر یه آبجوساز منچستری بود که اتفاقا تحقیقاتش رو از همون دم و دستگاه آبجوسازی بابا شروع کرد و نهایتاً به این نتیجه خیلی مهم رسید که یه مقدار معینی از گرما با مقدار معینی کار هم ارزه، یعنی اینا از یه جنسن. اینجا بود که واحد انرژی از کالری به ژول تغییر پیدا کرد. خود کلمه کالری برمیگرده به همون تعریف قدیمی گرما، همون ماده فساد ناپذیری که توی جسم گرم جریان داشت و به جسم سرد وارد میشد. اون و یونانی‌های باستان بهش میگفتن کالری. کمی الان هم استفاده میشه، میگن فلان غذا رو بخوری فلان کیلو کالری انرژی داره. و همونطور که ترمودینامیک داشت به عنوان یه شاخه مهم از علم شکوفا میشد، یه دانشمند معروف دیگه به اسم آقای هرمان هلمهولتز یه سری قوانینی رو کشف کرد که معروف شدن به قوانین اول و دوم ترمودینامیک. قانون اول ترمودینامیک میگفت هر جا یه مقداری انرژی ناپدید بشه، در جای دیگری باید به شکل دیگری ظاهر بشه. یعنی نمیشه که همینجوری انرژی بره واسه خودش، باید تبدیل بشه به یه شکل دیگه ای. اینو بهش میگفتن چی؟ آفرین شاگرد زرنگا، اصل پایستگی انرژی. بارابام که خیلی معروفه دیگه، همتون میدونین. انرژی نه به وجود میاد و نه از بین میره، بلکه فقط شکلش عوض میشه. اساس انقلاب صنعتی توی اروپا همین قانون اول ترمودینامیک بود. وقتی که فهمیدن میشه انرژی سوخت و انرژی گرمایی رو به کار و انرژی جنبشی تبدیل کرد، اولین ماشین ها اختراع شدن و کار بشر توی خیلی از زمینه‌ها خیلی راحت شد. انقلاب عجیب غریبی مثل همین الان که هوش مصنوعی اومده. همون کسایی که اون موقع در جریان این انقلاب بودن و جدی گرفتنش برخلاف عامه مردم، هم از نظر علمی خیلی جلو افتادن و اسم و رسمی برای خودشون در کردن و هم پولای هنگفتی به جیب زدن که هلمهولتز یه قانون دومی رو هم مطرح کرد که من در موردش توی این ویدیو که مربوط به آشوبه توضیح کامل و شاملی دادم. این ویدیوی آشوب ببینید، خیلی چیز جذابیه. اونجا ما از نظر یه مفهوم دیگه‌ای به اسم آنتروپی قضیه رو بررسی کردیم، ولی اینجا می‌خوایم ببینیم که اصلا این قانون دوم در مورد انرژی داره چی میگه. ایشون می‌فرماید که در هر سیستمی همیشه یه مقداری افت انرژی وجود داره. یعنی به بیان دیگه ما یه مقدار حرارت بی‌ثمر داریم توی همه چیز. همون چیزی که بهش میگن
استهلاک. مثلا دیدین همین ماشین رو که روشن میکنین گرم میشه دیگه، این گرماه به هیچ دردی نمیخوره. اینجاست که بحث راندمان یا بازده پیش میاد. ما یه مقدار انرژی رو از طریق این ماشینا تبدیل میکنیم به یه انرژی دیگه. هر چقدر بتونیم درصد بالاتری از این انرژی اولیه رو به اون انرژی که دلمون میخواد تبدیل کنیم، بازده اون ماشین بیشتره. بیاین فکر کنیم که بنزینی که ما تو ماشین میریزیم بهش 1000 جول انرژی میده. حالا این عدد فرضیه ها. این ماشین ما میاد در ازاش 300-400 جول انرژی مکانیکی به ما میده. پس بازدهش میشه همون 300 به 1000، یعنی 30%. حالا اگه ماشین خفن تری باشه میاد اون 1000 جول و 500 جولش رو به ما انرژی مکانیکی میده. بازدهش میشه 50%. حالا اینجا یه نکته خیلی ریز روانشناختی مطرح میشه. استفاده درست از انرژی هایی که دور و بر ما وجود داره. ما خیلی از انرژی ها رو نادیده میگیریم یا دریافتشون میکنیم و تبدیل به انرژی درست نمیکنیمشون و ازشون اون استفاده بهینه رو نمیبریم. این چه جوری به دست میاد؟ با تمرکز بر خودآگاه، با جمع بودن حواس به اطراف ما منبع سرشار انرژیه. ما در طول روز کلی از این انرژی ها رو با سنسورهای ناخودآگاه بدنمون داریم دریافت میکنیم، ولی واقعا چند درصدش رو استفاده میکنیم؟ این چیه که باعث میشه راندمان ما پایین بیاد؟ فکر بیش از حد. بیشتر از 90% افکار ما به هیچ دردی نمیخورن. اینو بهتون قول میدم. برگردیم به ادامه داستان خودمون. اینجاست که دوباره پای اینشتین به داستان باز میشه. من نمیدونم چرا ما هر جای فیزیک که سر فرو میکنیم ایشون حضور داره. دست از سر ما بر نمیداره. بیا تا یه چیزی هم بهش میگی سری میاد زبون در میاره بیادب. برو. آقای آلبرت خان اومد یه مفهوم جدیدی از انرژی رو معرفی کرد که یکی از معروفترین روابط و فرمولهای فیزیک به حساب میاد که همتون میدونین. با هم بگین ببینم. باریکلا. E مساوی MC. آره دوشو یادم رفت، ببخشید. 2. اتفاقا این 2 خیلی مهمه. حالا این رابطه چی میگه؟ این ایه همون انرژیه که ما داریم راجبش صحبت میکنیم. این ام جرمه. جرم یعنی همون چیزی که ما تو زندگی روزمره بهش میگیم وزن. اشتباهی ها، وزن یه چیز دیگه است. ولی مثلا اگه یه چیزی 2 کیلو باشه یعنی جرمش 2 کیلوه. این سی چیه؟ سرعت نور. واه. حالا این رابطه یعنی چی؟ چیزی که آلبرت گفت، هم ارزی جرم و انرژی. تا قبل از اینکه ایشون سر و کلش پیدا بشه به اصل پایستگی کار و گرما و انرژی رسیده بودن که این سه تا میتونن به همدیگه تبدیل بشن و ادامه ماجرا. ولی چیزی که آلبرت گفت این بود که جرم هم شکلی از انرژیه. یعنی هر چیزی که ما دور و برمون میبینیم و یه جرمی داره، مثل نخود، مثل لوبیا، مثل پنبه، مثل آهن، مثل اون تریلیه که داره بار میبره، مثل کره زمین، مثل خورشید، اینا همه انرژی هایی هستن که متراکم شدن و به صورت یک توده جرم مانند در اومدن. حالا این انرژی که اینجا جمع شده مقدارش چقدر هست؟ شما فرض کنید که این جرمه 1 گرم باشه، مثلا یه عدس باشه. اینو باید ضرب در این عدده کنید تا انرژی داخلش بر حسب ژول به دست بیاد. این عدده چیه؟ سرعت نور به توان 2. یعنی سرعت نور ضرب در سرعت نور. یعنی عدد فوق نجومی که اصلا تو مخیله ما نمیگنجه مقدارش. توی همون یک عدس 1 گرمی حدود 9 با 12 13 14 15 16 تا 0 ژول انرژی جمع شده. یادمه یه بار معلم فیزیکمون یه مسئله‌ای رو بهمون داد که میگفت فکر کنیم ما بتونیم یک سکه 5 تومانی رو کاملا به انرژی تبدیل کنیم. یعنی این انرژی که داخلش جمع شده به قول آلبرتو آزاد کنیم، که البته این تو دنیای واقعی امکان ناپذیره. اگر بتونیم این کارو بکنیم برق چند روزه یه شهر حدوداً 200,000 نفری تأمین میشه. و جالب این بود که ما با این مقدار انرژی برق 3 روز اون شهر رو میتونستیم تأمین کنیم. حالا این انرژی کجاست؟ ما چرا تا حالا ندیده بودیمش این همه قرن؟ به خاطر اینکه خودش رو به ما نشون نداده بود. اینجا یه پاراگراف از کتاب فیزیک و واقعیت نوشته خود آلبرت خان رو براتون میخونم که جناب آقای محمد رضا خواجه‌پور ترجمه کرده و انتشارات خوارزمی چاپش کرده. اگر هر گرم از ماده حاوی این انرژی عظیم است، پس چرا از مدت‌ها پیش متوجه آن نشده بودند؟ پاسخ بسیار ساده است. تا زمانی که مقداری از این انرژی به بیرون راه نیابد، آن را نمیتوان مشاهده کرد. به آن میماند که مردی ثروتی افسانه‌ای داشته باشد ولی آن را خرج نکند و یک شاهی هم به کسی ندهد. کسی نمیتواند بگوید که ثروت او چیست.
حالا اون انرژی رو چطوری میشه آزاد کرد؟ تو فرایند شکافت زنجیره‌ای، انرژی هسته‌ای و 1000 تومن بسته‌ای و اینم خودش یه انقلاب دیگه‌ای بود که دانشمندا راه آزاد کردن این انرژی عظیم رو پیدا کردن، همون انرژی اتمی خوده که حتما توی ویدیوی دیگه به صورت اختصاصی بهش میپردازیم. چند وقت پیش یه ویدیویی میدیدم از یکی از عزیزانی که عرفان مدرن دارن انجام میدن، میگفت وقتی خیلی افکار زیادی به مغزتون هجوم میارن دستاتون رو به هم دیگه بمالین، بعد میبینین چقدر حالتون بهتر شد. چرا این اتفاق میفته؟ ما در واقع داریم همون انرژی منفی رو که توی سرمونه تبدیل میکنیم به انرژی جنبشی و بعدش به انرژی گرمایی و اینو آزاد میکنیم توی هوا. اینه که اون لحظه احساس آرامش میکنیم. بنابراین ما برای اینکه حالمون بهتر بشه و به اون آرامشه برسیم باید پاشیم یه کاری بکنیم، باید انرژی درونیمون رو تبدیل به انرژی جنبشی کنیم. اتفاقا هدف گذاری و فکر کردن به اهداف خودش باعث یه انرژی منفی توی ذهن میشه. چیزی به اسم انگیزه وجود نداره. انگیزه و هدف چیزایی رو به تو گوشزد میکنه که نداریشون. چیزی که داری انرژیته، چه مثبت چه منفی، این در درون من و تو جریان داره و باید بلند شیم و تبدیلش کنیم، یه چیزی خلق کنیم. حتی همین فقط دستامون رو به هم دیگه بمالیم، بریم پیاده روی. لازم نیست حتما به یه هدفی انجام بشه این کارا. درسته پول مهمه، اعتبار مهمه، همه اینا جایگاه خودشونو توی زندگی دارن، ولی اگه تبدیل به فکر بشن و فقط توی سر ما حضور داشته باشن انرژیشون از جنس انرژی منفیه. و همینجا بذارین اصلا فاتحه مفهوم انرژی های مثبت و منفی رو هم براتون بخونم. هیچ انرژی مثبت و منفی وجود نداره، تنها این اشکال از انرژی رو ما داریم. اگه تونستیم انرژی درونیمون رو تبدیل به گرما بکنیم دلمون گرم میشه و حالمون خوب میشه و به آرامش میرسیم. اگه اینجور بحثا رو دوست داریم و علاقه داریم که رابطه بین علم با درون انسان و آرامش و برخورد با زندگی مدرن رو بدونیم، کانال کوانتا ویژن رو سابسکرایب کنین، زنگوله بغلش رو هم بزنین که ویدیوهای بعدی رو ازش مطلع بشین.